ماده چیست و چند خیل می شود؟ آن چیزی که جسم فیزیکی از آن ترکیب یافته است ماده نامیده می شود. ماده ها ساده و مرکب می شوند. ماده هایی که از اتم های یک الیمنت ترکیب یافتند ماده های ساده می نامند. به مثال نتری، کلی، کلسی و غیره ها. ماده هایی که از اتم های الیمنت های گوناگون ترکیب یافتند ماده های مرکب نامیده می شوند. به مثال کسلات سولفات، کسلات خلورید و غیره ها. ماده ها اینچنین خالص و آمیخته می شوند. ماده هایی که ترکیبشان یخیل بوده خاصیت فیزیکوی دائمی دارند ماده های خالص نامیده می شوند. به ماده های خالص آب مقطر مثال شده می تواند. ماده هایی که ترکیبشان گوناگون بوده خاصیت های فیزیکوی تغییر یابنده دارند ماده های آمیخته نامیده می شوند. به ماده های آمیخته مثال شده می توانند شیر، خون و غیره ها. اصول های تازه کردن ماده ها از آمیخته ها. ماده ها را از آمیخته ها با یک چند اصول ها تازه می نمایند. اگر ماده های گوناگون جنسه باشند آنها را با راه های تحشین کنی، فیلترانیدن، تأثیر با مگنیت تازه می کنند. اگر ماده ها یک جنسه باشند آنها را با اصول بخارشوی، کریستالیزاسیونی، دیستیلیاتسیا تازه می کنند. خاصیت ماده چیست؟ علامت‌هایی را که از روی آنها مانندی ماده را پیشگویی می کنند خاصیت ماده نامیده می شود.